یه کارایی دارن میکنن که ما آدما از خجالت باید بریم بمیریم. بین ما مسلمونا تو ممالک اسلامی حق حیوان خورده میشه، چقدر ظلم به حیوان میشه، چقدر ظلم به حیوان میشه. آدم گاهی وقتا خارج میره تو اروپا، آمریکا، غرب میره میبینه یه گربه اگر توش خونش هست به این گربه میرسه، اول غذا اونو میده بعد غذا خودشو. دقیقا حدیث داریم کسی که تو خونش یه حیوانی هست، این حیوان هم جز خانواده حساب میشه. تو حق نداری بگی حیوانه بره گم شه، اصلا مقام چیکارش کنم؟ یا راش نمیدادی انس با این خونه پیدا نمیکرد، حالا که انس پیدا کرده وظیفت بهش برسی. حیوانه یعنی چی؟ حیوانه یعنی چی؟ همین حیوان هم نفرینش میگیره هم دعاش میگیره. حیوونا یه کارایی دارن میکنن که ما آدما از خجالت باید بریم بمیریم. بین ما مسلمونا تو ممالک اسلامی حق حیوان خورده میشه، چقدر ظلم به حیوان میشه، چقدر ظلم به حیوان میشه. آدم گاهی وقتا خارج میره تو اروپا، آمریکا، غرب میره میبینه یه گربه اگر گوش خونش هست به این گربه میرسه، اول غذا اونو میده بعد غذا خودشو. دقیقا حدیث داره.